سلام، این جلسه سوم از دوره رویای سئو. توی دو تا جلسه قبلی یه سری مقدمات راجع به سئو گفتیم و گفتیم چرا اصلا اسم این دوره رویای سئو و اینکه چرا داره به صورت رایگان ضبط میشه. اما داخل این جلسه می‌خوایم یه سری اصطلاحات سئو رو براتون تعریف بکنیم. یعنی چی؟ یعنی مثلا وقتی میگیم سئو تکنیکال منظورمون چیه؟ سئو آن پیج منظورمون چیه؟ آف پیج چیه؟ کلا سفید، کلا خاکستری، کلا سیاه. اینا رو همه می‌خوایم به صورت گسترده‌تر بررسیشون کنیم. معلی هستم و بریم شروع کنیم جلسه. خب اول از همه باید بدونیم که دو تا مثلث داریم داخل سئو. مثلث اول رو جلسه اول بررسی کردیم ولی به عنوان مثلث سئو بهتون نگفته بودم. چی بودش؟ یه رابطه سه وجهیه. هر چقدر بتونید رأس دوم رو خوشحال کنید، اونها هم شما رو خوشحال میکنن. بهش میگن مثلث عشقی سئو. یعنی چی؟ آقا توی رأس بالا گوگل وجود داره. این یکی کاربره و این یکی هم سایت شماست. خب پس ارتباط بین سایت شما، گوگل و کاربره که باعث میشه سئو سایت شما بهینه بشه. خود سئو یعنی بهینه شدن، جمله میگم بد شد. سایت شما برای موتورهای جستجو بهینه بشه. اینجوری بهتره. یعنی اگر با در نظر گرفتن همه الگوریتم‌های گوگل که در طول این دوره حالا صحبت می‌کنیم، با در نظر گرفتن همه اینا، اگر شما کاری کنید که برای مخاطبتون بهتر باشه، پس گوگل هم به شما به مرور رتبه میده. چون گوگل میخواد مخاطبش عملکرد خوبی داشته باشه، یعنی وقتی که دنبال یه چیزی هستش به جواب برسه. اگر سایت شما اون جواب بهش میده، خب خیلی منطقی که بهش رتبه میده به مرور. اما این وسط یه سری تکنیکا وجود داره، یه سری ترفنده وجود داره، یه سری کارها هستش که ما انجام میدیم. به این فرآیند هم میگن سئو. پس اینجوری بذارید سئو رو براتون تعریف کنم. اولین اصطلاحی که میخوایم تعریف کنیم در عمل اینه. سئو یک فراینده از زمانی که شما ایده پردازی میکنین تا زمانی که مخاطب به هدفتون میرسونید. حالا یه قسمت کوچیکی از این بخش میشه کل این دوره آموزشی که داریم میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم. یعنی شما تبدیل کردن کاربر به مشتری، نمیدونم تبدیل کردن بازدید کننده به کاربر سایتتون، همه اینا رو میشه قسمتی از این بهینه سازی‌ها در نظر گرفت. چون گوگل براش مهمه که کاربر شما، مخاطبی که از شما داره بازدید میکنه، چقدر تو سایتتون میمونه. هر چقدر بیشتر بمونه، به مرور رتبه و اتوریتی سایت شما هم بالاتر میره. پس خیلی سریع بخوام بگم، مثلث اول مثلث عشقی بین گوگل و کاربر و سایت شما. مثلث دوم چیه؟ کانتنت، تکنیکال و لینک. یعنی اگر شما محتوای مناسب و کاربرپسندی داشته باشین، محتوای استانداردی داشته باشین، لینک سازی های درستی انجام بدین و همینطور سئو تکنیکالتون اوکی باشه، به مرور شما رتبه میگیرین. تقریبا شبیه هم مثلث اوله. سئو تکنیکال چیه؟ در ادامه صحبت میکنیم. کانتنت مناسب چیه؟ آقا شما چه کانتنتی دوست داری به عنوان مخاطب؟ وقتی سرچ میکنی آموزش سئو، خب دوست داری به چی برسی؟ آیا این ویدیو داره جواب تو رو میده؟ اگه جواب تو رو میده و این دوره برات کفایت میکنه، پس کانتنت من کانتنت خوبی بوده، کانتنت استانداردی بوده. یکی از سایتش محتوای متنی داره ارائه میده، اگر تونست مخاطب رو هدف برسونه، پس کانتنت اوکی بوده. یه کانتنت استاندارد رو توی ویدیوهای فکر کنم 4 و 5 حالا شاید بیشتر باشه، توی اون بررسی میکنیم که چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه. ولی در کل اینو باید می‌دونستین که مثلث تشکیل شده از کانتنت، لینکس و سئو تکنیکال. لینک ها چی ان؟ آقا من الان میگم که توی ویدیو قبلی که لینکش این بالا براتون میاد، بهتون یاد دادم که چجوری میتونید مثلا فلان کار انجام بدین. خب یا مثلا توی یه متنم میگم که آقا ما قبلا توی باکسی میگم ما قبلا راجع به این موضوع داخل فلان مقاله صحبت کردیم، اگر دوست دارید میتونید برید بخونید اون. یا مثلا توی متنم مینویسم توی دوره آموزش سئویی که قبلا برگزار شده بود، مثلا یه متن دارم، مثلا فرض کنید آموزش تبلیغات در گوگل، یه متن میخوام بنویسم آموزش تبلیغات در گوگل، داخلش می‌نویسم توی دوره آموزش سئویی که قبلا برگزار شده بود راجع به فلان موردا صحبت کردیم. بعد این کلمه دوره آموزش سئو رو لینک میدم به اون یکی صفحه‌ام که کلا راجع به دوره آموزش سئو بودش. ارتباط پیدا کردن این مقالات، ارتباط پیدا کردن صفحات سایتتون به هم دیگه، یا حتی سایتتون به سایت‌های خارجی و همینطور برعکس سایت خارجی به سایت شما، اینا میشه لینک سازی. خب اینا خیلی مهمه. پس اول از همه سئو تکنیکالتون اگر اوکی باشه، لینک سازیتون اوکی باشه، کانتنتتون هم اوکی باشه، گوگل هر الگوریتمی که داشته باشه، هر الگوریتمی که تغییر بده، سایت شما مسیرش به سمت رتبه گرفتنه. اینا خیلی مهمه و اینا اصل سئو هستش. یعنی
اصول سئو رو شما باید رعایت بکنید و بعداً برسیم اون تکنیکال ترفند. خیلی خوب، بریم قدم بعدی. اولین اصطلاحی که می‌خوایم راجعش صحبت بکنیم سئو تکنیکاله. می‌خوایم ببینیم سئو تکنیکال چیه. توی ویدیو جداگانه راجع به سئو تکنیکال بعداً صحبت می‌کنیم چون خیلی مهمه، ولی الان تو این ویدیو داریم اصطلاحات رو تعریف می‌کنیم. سئو تکنیکال به معنای بهینه بودن سورس سایت شما، بهینه بودن خود سایت شما، یعنی از لحاظ فنی، اینکه سایتتون از نظر فنی بهینه باشه، ببینید سئو تکنیکال. سرعت سایتتون برای کرال شدن موتور جستجو، کرال یعنی همین که میان داخل سایتتون و خزش میکنن. مثلا صفحه اول نگاه میکنم ببینم به کجاها لینک داده شدین. حالا بذارید اصلا راجع به این صحبت کنیم. آره، اصلا میگم فرآیند چیه، بعدن راجع به سئو تکنیکال صحبت میکنیم. خیلی خوب آقا، موتورهای جستجو فرق نداره ایرانی باشن خارجی باشن، کلا موتورهای جستجو چه جوری سایت شما رو بررسی میکنن؟ اول از همه سایت شما رو میان صفحه اصلی سایتتون پیدا میکنن، سایت مپتون رو پیدا میکنن که خود داشتن سایت مپ برمیگرده به اون سئو تکنیکاله. صفحات سایتتون رو میان نگاه میکنن، یه ربات دارن، یعنی یک خزنده دارن، میان صفحات سایتتون نگاه میکنن. صفحه اول خب این صفحه به کجا لینک داره، به اینجا لینک داده شده، به اینجا آقا صفحه بلاگ اینجا، صفحه مثلا فلان اینجاست، میاد اون رو بررسی میکنه، میبینه که خب میخونتش، میبینه که اوکی تگات چی ان، نمیدونم عناوین چی ان، توضیحاتی که بر اون صفحه نوشتید چی ان، نمیدونم به کجاها لینک داده شده، مطالب چقدر به هم دیگه ربط دارن و دوباره تا انتها بررسی میکنه. به این فرآیند میگن کراول کردن یا خزش. خب اوکی، پس سئو تکنیکال یعنی سایت شما از نظر فنی برای موتورهای جستجو بهینه باشه. پس سئو تکنیکال یه بخشه، یه زیر مجموعه است از سئو داخلی سایت ها که میاد یه سری المان ها رو، مثلا نمیدونم آقا تعداد CSS هایی که داره لود میکنه زیاد نباشه، بهینه باشه، خود کد نویسی سایت بهینه باشه، سایتتون داره robots.txt باشه که توی دوره آموزش طراحی سایت که لینکش این بالا براتون میاد کامل این موارد رو توضیح دادیم. سایتتون سایت مپ داشته باشه، مثلا بعد از انتهای آدرس سایتتون اگر بزنید sitemap.xml سایت مپ سایتتون بیاد، یعنی یه نقشه‌ای که صفحات سایتتون مثلا چند تاست، کجاست، هر چند وقت بار آپدیت میشه و این موارد. نکاتی که داخلش مهمه چیه؟ مثلا سرعت سایت، اینکه لینک‌های شکسته داخل سایتتون نداشته باشین، کلا سایتتون بهینه باشه، اینکه سایتتون برای خزنده‌های گوگل یا موتورهای جستجوی دیگه قابلیت کراول کردن داشته باشه، بلاکشون نکنه اشتباهاً، امنیت داشته باشه سایتتون، محتوای تکراری یا دابلیکیت کانتنت نداشته باشه به صورت کلی. در اصل میشه پشت صحنه سایت شما دیگه که باعث میشه که آقا بازدید ارگانیک یا بازدید طبیعی سایتتون به صورت خودکار افزایش پیدا کنه. وقتی سرعت سایتتون بیشتر باشه مخاطب بیشتر شما رو میپسنده. وقتی گوگل بتونه سایت شما راحت‌تر ببینه، خب راحت‌تر هم به کاربر نشونش میده. ببینید چی میگم، یعنی به طور کلی امتیاز کلی سایت شما یه عدد خوب میشه. آقا شما دو نفر میشناسین، یکی مثلا خیلی بی حال داره یه چیز توضیح میده، آره سئو اینو دادش بیاد بگیر، یا مثلا میاد میگه که آقا سئو مثلا فلان فلان فلان، یکی نفر با انرژی بیشتر، کدومش رو شما بیشتر بهش اهمیت میدید؟ اون که انرژیش بیشتره دیگه. الان بعضی میگن نه اون که حالش خرابه. اوکی، ولی گوگل هم دقیقا همین، اون سایتی که بیشتر رو خودش کار کرده، اون سایتی که قوی‌تر داره برای مخاطب توضیح میده، اون سایتی که تکلیفش با خودش مشخصه، عملاً ارزش بیشتری برای گوگل داره، اتوریتی بالاتری پیدا میکنه و بیشتر به کاربرش نشونش میده. بریم سراغ عبارت بعدی، سئو داخلی. وقتی میگن سئو داخلی منظور چیه؟ سئو داخلی کلا سئو یه سری فعالیت دیگه، حالا بر اساس اینکه رو خود سایتتون باشه یا خارج از فضای سایتتون باشه بهم میگن سئو داخلی و خارجی. فعالیتایی که روی سایتتون هستش همش میشه سئو داخلی. مثلا چی؟ تحقیق عبارت‌های کلیدی، به این نام بین سئو کار رواج داره. تحقیق عبارت کلیدی. تحقیق کردن یعنی چی؟ یعنی برید آقا ببینید چی مردم دارن سرچ میکنن، چی به سایت شما مرتبطه، اصلا راجع به چی میخواید سئو بکنید. عبارت‌های که به این سایت شما مرتبطن و مردم بیشتر سرچشون میکنن رو پیدا کنید. مثلا اگر کسی بخواد سرچ کنه لپتاپ، شما باید اگه مثلا سایت شما راجع به لپتاپ باشه باید ببینید مطلبی که داریم می‌نویسید راجع به چیه لپتاپ، راهنمای خرید لپتاپ، قیمت لپتاپ، بهترین لپتاپ، ارزان ترین لپتاپ، مناسب ترین لپتاپ دانشجویی فلان. اینو اول مشخص کنید. اگر لپتاپ دانشجوییه، حالا می‌خوایم بریم راجع به لپتاپ دانشجویی، راجع به عباراتش تحقیق کنیم، تحقیق کلمات کلیدی کنیم. بهترین لپتاپ دانشجویی، ارزان ترین لپتاپ دانشجویی، یا مثلا لپتاپ دانشجویی مهندسی، مثلا لپتاپ برنامه نویسی برای دانشجو، یا لپتاپ مثلا
بهترین لپتاپ برای برنامه‌نویسی. اینا همشون ممکنه که به اون لپتاپ دانشجویی مرتبط باشه. شما باید اینها رو پیدا کنید. به این کار میگن تحقیق عبارات کلیدی. توی قدم بعدی ما باید بیایم اون محتوایی که داریم می‌نویسیم، مثلا می‌خوایم یه راهنمای خرید لپتاپ بنویسیم، همون لپتاپ دانشجویی رو فرض کنیم. این محتوایی که می‌خوایم بنویسیم باید بهینه باشه. یعنی اولش راجع به صغرا خانم، بعدش راجع به کبرا خانم صحبت نکنیم، بعد بریم راجع به اصغر و فلان سوال. می‌دونید یه نظمی باید داشته باشه، بهینه باشه. آقا کاربر میخونتش خسته نشه از اون محتوا. قدم بعدی بهینه کردن عبارت‌هایی که اونجا استفاده شده. آقا کل سئو تقریبا همینه. شما باید از اون داخل اون متنتون یه سری عبارت کلیدی خفن بگنجونین که نه کاربر اذیت بشه، نه اینکه عبارت‌ها به درد نخور باشه. یه سری عبارت به درد بخور که برای کاربر هم خوبه. یه مثال برات میزنم. منظورم چیه؟ من میخوام بنویسم خرید دانشجویی. ما در این مطلب راجع به راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی صحبت می‌کنیم که شما بدونید قیمت لپتاپ دانشجویی چقدره و از کجا باید لپتاپ دانشجویی تهیه بکنید و چه مدل‌هایی از لپتاپ دانشجویی می‌دونی. وقتی اینقدر لپتاپ دانشجویی به کار می‌بری از لحاظ سئو واو من دارم کلی عبارت کلیدی به کار می‌برم تو جمله‌ام، ولی داری مخاطب اذیت می‌کنی. خب یه جوری باید باشه که بین این دو تا تعادل برقرار بشه، نه از این ور بیفتی نه از اون ور بیفتی. پس بهینه کردنش و انتخاب عبارت‌های مناسب خیلی اهمیت داره. قدم بعدیش بهینه کردن یا سئو کردن عنوان اون مطلبه یا تایتل اون مطلبه. بهش میگن متا تگ تایتل. شما وقتی میخواید یه عنوان بر خودتون بنویسین حد اکثر باید 60 کاراکتر باشه، یا حالا به پیکسل عدد داره که اینجا براتون تعداد پیکسلشو می‌نویسم. شما نباید از این حد رد کنید. معمولا 59 کاراکتر عبارت اوکیه و از اون لبه مرزان دیگه رد نمیشه. مثلا میخوام راجع به راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی بنویسم. چی می‌نویسم؟ راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی. راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی، یه فاصله یه دونه از این چیزا. بعدش می‌نویسم بهترین لپتاپ مثلا 2023. یه همچین حالتی. یا مثلا ارزان ترین لپتاپ برای دانشجو. یه همچین چیز. یه چیزی که باید پیدا کنید که کاربرا سرچش کنن. حالا بهتون تو جلسات آینده میگم چه جوری اینا رو باید پیدا کنید. ولی در کل این عبارت سئو شده است. هم از عدد استفاده شده که برای مخاطب میتونه جذاب باشه، همین که عبارت کلیدی داخلش استفاده شده، چند تا عبارت استفاده شده، خود لپتاپ دانشجویی، راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی، همین عبارات کلیدی هستن. بهترین لپتاپ، اینا عباراتایی هستن که راجعشون داخل اون مقاله هم قرار صحبت بکنیم. ما پرت نباید بشه. مثلا راجع به راهنمای خرید لپتاپ نگیم بعد بیام صاف قیمت بگیم، مثلا از دیجیکالا لینک بدیم به عنوان افیلیت که مثلا می‌خوایم درآمد ازش داشته باشیم. یه عبارتی باید باشه که مرتبط با اون باشه. قدم بعدی بهینه کردن توضیحات. شما 160 تا کاراکتر جا دارید که یه توضیحات بنویسید. متا تگ دیسکریپشن برای گوگل بنویسید. این متا تگ دیسکریپشنتون باید بهینه باشه. از اون عبارت کلیدی که تارگتتون هستش برای ورودی گرفتن از اون عبارت داخل اون صفحتون باید استفاده کنید. لپتاپ دانشجویی تارگت من بود دیگه، پس باید توی دیسکریپشنم یا 160 تا کاراکتری که دارم راجع به لپتاپ دانشجویی صحبت کنم. در این مقاله به بررسی بهترین لپتاپ‌های دانشجویی میپردازیم و شما میتونید با هر بودجه‌ای که دارید و شما اگر دانشجو هستین با هر بودجه‌ای که دارین میتونید مناسب ترین لپتاپ دانشجویی رو انتخاب کنید. مثلا یه همچین چیزی و این باید 160 کاراکتر باشه. اینو باید بهینه‌اش بکنید. میگم الان من دارم به صورت کلامی بیانش میکنم که کم رفته تو ناخودآگاهم، ولی شما باید با ابزارهای مختلفی که دارید و در آینده معرفیش میکنم اینا رو بررسی بکنید. قدم بعدی بهینه‌سازی عملکرد خود اون صفحه است. آقا صفحه‌ای که من دارم میسازم اگر لندینگ پیج CSS اضافی نداشته باشه اینا رو باید برنامه‌نویستون مشورت بکنید. اگر خودتون هم طراحی سایت هم سئو دارید انجام میدید که یکم دارید کار اشتباهی انجام میدید، ولی خب میگم اگر برای سایت خودتون دارید این کار انجام میدید و همه چی گردن خودتونه باید از لحاظ کدنویسی همون سایت رو بهینه کنید. اگر نه دارید برای یه شرکت سئو کار میکنید نمیخواید استخدام بشید یه برنامه‌نویس دارن که باید با اون برنامه‌نویس مشورت بکنید چون اونم علمشو داره، یا اگر نداره بگید که بره راجع به این قضیه تحقیق بکنه. کم باید اون صفحه رو از لحاظ سئو تکنیکال بهینه بکنه. آقا سورسش نمیدونم توی سایت مپتون بیاد نمیدونم فلان همینو، و از طرف گوگل هم بلاک نباشه. مثلا یه تگ داریم داخل طرح سایت ربات که میگه که آقا ایندکس باشه یا نو ایندکس باشه، یا مثلا فالو باشه یا نو فالو باشه. باید ایندکس و فالو باشه اون دو تا تگمون که بتونه گوگل اینا رو بخونه. توی قدم بعدی که داخل این مقاله داریم، مقاله‌ای که مثلا راجع به خرید لپتاپ دانشجویی یا راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی داریم می‌نویسیم، باید لینک سازی انجام بدیم. آقا مثلا شما از این صفحتون به
بهترین لپتاپ‌های 2023 مثلا لینک میدین، دوباره از اون بهترین لپتاپ‌های 2023 مثلا این صفحه داشتین، از اون دوباره لینک میدین به این. آقا اگر مثلا شما دانشجو هستین و میخواین از بین بهترین لپتاپ‌های 2023 بهترین لپتاپ‌های دانشجویی 2023 رو بشناسید، به این لینک مراجعه کنید. خب همون بهترین لپتاپ‌های دانشجویی 2023 میتونید لینک بدی به همین صفحه راهنمای خرید لپتاپ. پس دو تا صفحه داری، یکی بهترین لپتاپ‌های 2023، یه صفحه هم داری که راجع به لپتاپ‌های دانشجویی راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی صحبت کردیم. از اون بهترین لپتاپ 23 لینک میدی به این و میگی که اگر شما دنبال بهترین لپتاپ دانشجویی هستید میتونید به این صفحه برید. پس بهترین لپتاپ دانشجویی لینک میخوره به این صفحه راهنمای خرید لپتاپ دانشجوییتون. پس گوگل میفهمه که شما با اون تارگتی که لینک دادین، مثلا بهترین لپتاپ دانشجویی راجع به این صفحه، پس این صفحه راجع به اون موضوع هم هستش، راجع به اون بهترین لپتاپ دانشجویی و رو اون هم شما میتونید از این قضیه رتبه بگیرید. این مثلا لینک سازی است. یا از سایت‌های دیگه که ریپورتاج آگهی میدید، یا مثلا از یوتیوبتون میتونید لینک بدین به جاهای مختلف. کلا این فرآیند لینک سازی فرآیند خفن از شبکه‌های اجتماعیتون، جاهای مختلف، فروم ها و حالا هر جایی که خودتون صلاح میتونید. و حالا در ادامه هم صحبت می‌کنیم که از کجاها لینک بگیرین بهتره. ولی کلا لینک گرفتن، البته اگر اسپم نباشه، خیلی خوب. خیلی خب، بحث بعدی که می‌خوایم راجع بهش صحبت کنیم سئو خارجیه. تعریف سئو خارجی چیه؟ شما هر فرآیندی که خارج از خود سایتتون برای سئوتون انجام میدید بهش میگن سئو خارجی. مثل همون بکلینک گرفتن از سایت‌های مختلف، مثل فروم ها، مثلا تو صفحات شبکه‌های اجتماعی بخواید بکلینک بگیرین، ریپورتاج آگهی، این تبلیغاتی که شما مثلا یه مطلب رو میدین به سایت، میگید آقا شما که مثلا اتوریتیت خوبه بر ما تبلیغ کن، به ما لینک بده. یه مطلب از سایت شما مینویسه، تاش مینویسه پایان مثلا ریپورتاج آگهی حتما دیدین. این لینک داده میشه به سایت شما که شما بتونید از طرف اون سایت یه سری ورودی بگیرید. همین که خود گوگل وقتی اون سایت رو ایندکس میکنه میبینه به شما هم لینک داده. پس شما عملا دارید لینک سازی میکنید. ریپورتاج آگهی یه نوع لینک سازی دیگه. پس میتونه براتون برای سئو خارجیتون خیلی مفید باشه. مثلا لینک سازی توی سایت‌های اشتراک ویدیو که گفتم بهتون، مثل همین یوتیوب، آپارات، یا مثلا شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و موارد مختلف. یه کار دیگه هم که میتونید بکنید و جدیدا به عنوان طرفن مود شده، لینک سازی داخل PDF هاست. حالا اینو توی جلسات آینده اگر شیرالات و اتصالات هم میخواین که میتونید از این آقایی که داره میشه تهیه کنید. اوکی، میتونید داخل PDF هم لینک سازی کنید که بعداً داخل ویدیوهای جداگانه کامل راجبشون صحبت میکنیم. چون گوگل خیلی وقتا PDF ها رو هم ایندکس میکنه و لینک های داخلش رو میتونه به شما نشون میده. خیلی خب، توی ویدیو بعدی راجع به سئو کلاه سفید و سئو کلاه سیاه و سئو کلاه خاکستری صحبت میکنیم. بیشترشون عمیق میشیم و میبینیم که اونا چی هستن. چون این ویدیو خیلی داشت طولانی میشد دیگه، اصطلاحات بعدی رو میبریم توی ویدیوهای دیگه و راجع به هر کدوم از این اصطلاحات هم یه ویدیو تخصصی داریم که دیگه کامل میشکافیمش، میریم رو کامپیوتر اصلا مثالاشو بررسی میکنیم و این موارد. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه من بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید، برام کامنت بذارید و یادتون کانال رو هم سابسکرایب کنید. اگر سوالی هم داشتید داخل قسمت کامنت ها میتونید بپرسید. ویدیوهای جدید هم از کانال از دست ندین و ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا